فیلم جدید دنی ویلنو یعنی قسمت دوم از سگانه دون یا تلماسه بالاخره اومد. فیلم دون پارت 2 در واقع نیمه دوم کتاب اول دون نوشته فرانک هاربرت رو منبع اقتباس خودش قرار داده. اینم بگم که این ویدیو بیشتر به درد کسایی میخوره که کتاب رو نخوندن، چون قرار جزئیات داستان رو به صورت کامل براتون توضیح بدم. من امیر حسین هستم و اینجا فیلم و رویاست. بدون حرف اضافه بریم سراغ ویدیو. قسمت دوم تلماسه دقیقاً از همون جایی شروع میشه که قسمت قبل تموم شد. پال جیمیس رو کشته و رسما عضوی از قبیله شده، قبیله فرمنها. فرمنها در واقع همون بومیان سیاره آراکیس هستن که چشمای آبی رنگی دارن. پال و جسیکا مادرش رو به همراه استیلگار رئیس قبیله و بقیه اعضای قبیله رو میبینیم که به سمت پناهگاه تبر در حال حرکتن. همونطوری که قسمت اول تلماسه با یک نقل قول از چانی شروع میشه، قسمت دوم هم با یک نقل قول از پرنسس ایرولان شروع میشه. این پرنسس ایرولان کیه؟ بیشتر باش آشنا میشیم، نگران نباشید. شاید جالب باشه که بدونین فصلهای مختلف کتابم دقیقاً به همین صورت شروع میشن. ایرولان درباره قتل عام خاندان آتردیس میگه و فیلم بالاخره و برای اولین بار چهره امپراتور شادام رو به ما نشون میده. پرنسس ایرولان در ادامه به همون توضیح میده که پدرش یعنی امپراتور شادام چقدر مست قدرت شده و حتی اشاره میکنه که این اولین باری نبوده که اون از بارون هارکونن برای اهداف خودش استفاده کرده تا دست خودش به خون آلوده نشه. در ادامه شاهد صحنه‌ای هستیم که بارون هارکونن خواهرزادش رابان رو رئیس عملیات جمع‌آوری اسپایس از سطح سیاره میکنه. توی کتاب این کلمه اسپایس ادویه معنی شده، اما من ترجیح دادم که توی این ویدیو همچنان از کلمه اسپایس استفاده کنم. برای کسایی که نمیدونن که اسپایس چیه بگم که اسپایس یک ادویه کمیابه که فقط توی سیاره آراکیس وجود داره و ماده اصلی برای سفرهای میان سیاره‌ایه. اما چیزی که امپراتور و دخترش نمیدونن اینه که فرمنها هر روز در حال قوی‌تر شدن هستن. فیلم ما رو میبره پیش پال و جسیکا که برخلاف رمان قبل از رسیدن به پناهگاه دچار مشکل جدی میشن. پال رو میبینیم که با خواهر به دنیا نیومده‌اش که هنوز توی رحم مادرش قرار داره در حال صحبته و به خواهرش میگه که پدر مرده و بهتره که بره و اون رو ببینه و بهش میگه بعید میدونه تا قبل از به دنیا اومدنش وقت کافی برای درست کردن مشکلات داشته باشه. توی کتاب اشاره شده که خواهر پال اسمش آلیاه، میتونه از اولین لحظه خلق شدنش توی رحم مادرش مثل یک آدم بالغ صحبت بکنه. هرچی فیلم جلوتر میره بیشتر با آلیا هم آشنا میشیم. به هر حال پال رو میبینیم که صحبتش با خواهرش تموم شده، چشماشو باز میکنه و متوجه میشه که افراد بارون هارکونن حمله کردن و باید از شرشون خلاص بشن. فرمنها از جسد جیمیس استفاده میکنن تا افراد هارکونن رو توی تیررأس خودشون بیارن. وقتی که اونا توی تله افتادن با سلاح‌های لیزری که اصطلاحاً بهشون لزگان گفته میشه، یکی یکی اونا رو از پا در آوردن. اما دو تا از افراد هارکونن توی آخرین لحظه متوجه کمین میشن و شانس میارن و فرار میکنن. برای اینکه موقعیت مکانی قبیله لو نره، پال و مادرش جسیکا میرن دنبال اون دوتا و دخل اون دوتا رو حتما میارن که مشکلی به وجود نیاد. وقتی که بالاخره همه دشمنا کشته میشن، فرمنها تمام آب موجود توی جسدهای اونا رو استخراج میکنن. جسیکا از این کار به شدت حالت تهوع میگیره و استیلگار رئیس قبیله بهش توضیح میده که توی فرهنگ فرمنها این یه گناه بزرگه که آب بدن کسایی که مردن رو بریزیم دور و استفاده نکنیم. بعدش یک کرم رو فرا میخونن تا بیاد و اجساد بی آب رو ببره و بخوره. بعدش راه میافتن تا برسن به پناهگاه تبر. فیلم کات میزنه به رابان و میبینیم که یکی از فرماندهاش بهش توضیح میده که باید نیروهاشون رو از قلمرو فرمنها بیرون بیارن، چون اونجا درگیری‌ها بالا گرفته و دارن نیرو از دست میدن. اگر یادت رفته، رابان در واقع پسر خواهر بارون هارکوننه که فعلا دست راست بارون محسوب میشه. رابان در پاسخ به فرماندهش میگه که ما داریم نیروهامون رو برای پیدا کردن یک مشت موش کثیف از دست میدیم. دیگه نیازی نیست که اشاره کنم که عبارت موش کثیف تبدیل به لقب جدید فرمنها پیش سربازهای هارکونن میشه. در ادامه رابان فرمانده خودش رو کتک میزنه و به خاطر شکست از فرمنها شدیداً تحقیر میکنه. این اولین
صحنه‌ای که بهمون تفاوت رفتار توی دوتا گروه رو نشون میده. بالاخره به پناهگاه تبر میرسیم و درست مثل کتاب میفهمیم که آب چه معنی و مفهومی برای فرمن ها داره و چقدر براشون با ارزش و مهمه. تازه غیر از این مسئله دنی ویلنو چیزهایی رو به کتاب اضافه میکنه، مثل اختلاف توی قبیله. قضیه از چه قراره؟ داستان از این قراره که نیمی از افراد قبیله معتقدن که پال در واقع لسان الغیب هستش و پیشگویی شده که از راه میرسه، اما نصف دیگه قبیله معتقدن که پال و جسیکا مادرش ممکنه که جاسوس باشن و واقعا درست نیست که توی قبیله بمونن. استیلگار یک جلسه تشکیل میده و توضیح میده که باید همچنان ایمان خودشون رو حفظ کنن و یادشون باشه برای جیمیس که به پال شک کرد و سعی کرد اون رو بکشه چه بلایی اومد. حتما یادتون هست که توی انتهای فیلم اول جیمیس و پال دوئل کردن و پال جیمیس رو کشت. پال درسته که درباره آیین و رسم و رسومای فرمن ها تا حدودی اطلاعات داره، اما نتونسته اونقدری که باید فرمن ها رو متقاعد کنه که بهش اعتماد داشته باشن. خلاصه پال اشاره میکنه که این اتفاقا به خاطر فرقه بن جسریته و حالا که همچین داستانی رو شایع کردن ما هم باید خودمون رو با شرایط جدید وفق بدیم. یعنی باید سعی کنیم کسایی که توی قبیله به من به عنوان لسان الغیب ایمان ندارن رو از گروه بیرون کنیم تا بتونیم اول زنده بمونیم، دوم جلوی جمع آوری اسپایس توسط هارکونن رو بگیریم. در واقع پال داره به مادرش میگه که باید از فرمن ها استفاده کنن تا بتونن انتقام مرگ پدرش و نابودی سلطنتش رو بگیرن. بعدش ما بیشتر در مورد ارزش آب بین فرمن ها میفهمیم، خصوصا زمانی که آبی که از بدن جیمیس استخراج کرده بودن رو میریزن توی دریاچه توی غار. استیلگار رو میبینیم که با جسیکا صحبت میکنه و بهش میگه که این یکی از هزاران منبع ذخیره آبه که با دقت و استمرار زیادی توسط فرمن‌های مختلف در طول تاریخ جمع شده تا بالاخره بتونن سیاره آراکیس رو به سیاره قابل سکونت و شبیه به زمین تبدیل بکنن. اون حتی ادعا میکنه که مقدار دقیق آبی که نیاز دارن رو محاسبه کرده و وقتی که این مقدار آب رو به دست بیارن این سیاره رو تبدیل به یک بهشت میکنن. از کتاب این نکته رو هم اضافه بکنم که اون شخصی که اولین بار باعث میشه فرمن‌ها باور کنن که میتونن با استفاده از ذخیره آب سیاره‌شون رو نجات بدن مادر چانی بود. استیلگار و فرمن‌ها معتقدن که لسان الغیب میتونه این رؤیا رو تبدیل به واقعیت کنه. زمانی که استیلگار درباره ارزش و اهمیت آب برای جسیکا میگفت، جسیکا تحت تأثیر قرار میگیره و یک قطره اشک از چشمش بیرون میاد. استیلگار حتی نمیذاره یک قطره آب هم هدر بره و اشک جسیکا رو میخوره و بهش میگه که اون نباید حتی برای مرده ها هم اشک بریزه و آب بدنش رو هدر بده. جسیکا متوجه میشه که مادر مذهبی فرمن ها در حال مردنه و اون باید مادر مذهبی جدید بشه وگرنه استیلگار اون رو میکشه و آب بدنش رو برمیداره. این رو هم بگم که هر مادر مذهبی باید خاطرات همه مادرهای مذهبی قبلی تاریخ فرمن ها رو پیش خودش نگهداری کنه. جسیکا خودش رو به غاری که مادر مذهبی در حال مرگ توی اون حضور داره میرسونه. فیلم کات میزنه به پال که یواش یواش داره متوجه میشه که چرا نیمی از فرمن ها اون رو به عنوان لسان الغیب قبول ندارن. قبل از اینکه ادامه بدم بهتون توضیح بدم که توی کتاب فرمن ها به دو گروه تقسیم میشدن، فرمن های جنوبی و فرمن های شمالی. این فرمن های جنوبی بودن که به پال اعتقاد داشتن و فرمن های شمالی به پال اعتقاد نداشتن. ادامه میدیم. دوست چانی شیشاکلی به پال میگه که درسته که فرمن های جنوبی به یک خارجی که میاد و سیاره‌شون رو نجات میده باور دارن، اما بقیه فرمن ها معتقدن که این کار باید توسط خود فرمن ها انجام بشه و نیازی به کمک خارجی ندارن. برمیگردیم به داخل غار. جسیکا یک زن پیر در حال مرگ به اسم مادر رامالو رو میبینه. به این زنها اصطلاحاً میگن مادر مذهبی، توی انگلیسی Reverend Mother. به جسیکا یک بطری آبی نشون میدن که در واقع این بطری آب حیاته. این آب حیات مایعیه که خواهرهای مذهبی عضو یک فرقه اگر بنوشن تبدیل به مادر مذهبی میشن. منتها بهای این جایگاه اینه که هر کس که اون رو بنوشه میمیره اما میتونه ببینه. جسیکا کمی وحشت کرد اما بعد از اینکه مادر مذهبی بهش دستور میده جسیکا آب حیات رو مینوشه. پروسه تبدیل جسیکا به مادر مذهبی شروع میشه. این فرایند با یک درد خیلی زیاد شروع میشه و جسیکا دستاش و بدنش رو مثل یک ژیمناست حرفه‌ای حرکت میده و معلوم نیست که چه اتفاقی داره میفته. کمی که زمان میگذره یک حالت کما جسیکا رو فرا میگیره. با توجه به کتاب
کتاب جسیکا میتونه به دقیق ترین و ریزبینانه ترین حالت ممکن تک تک مولکول‌های این نوشیدنی رو بررسی و آنالیز کنه و بعد اون نوشیدنی رو توی بدنش دستکاری کنه و در نهایت کاتالیزوری توی بدنش تولید کنه تا بتونه سم رو از آب جدا کنه، چون این آب حیات مسمومه. وقتی جسیکا سم رو از بدنش خارج میکنه میبینیم که مایع آبی رنگی داخل بدنش پخش میشه. حتی آلیا، جنین به دنیا نیومده جسیکا که توی رحمشه، آغشته به این مایع آبی رنگ میشه. در نهایت میبینیم که چشمای جسیکا هم آبی میشه و حالا جسیکا در بردارنده تجربیات تمام مادرهای مذهبی قبل از خودشه. جسیکا الان دیگه آگاهانه میدونه که مادر مذهبی فرمنها شده. مادر مذهبی قبلی که هنوز ضعیفه فکری به ذهنش خطور میکنه. اون متوجه میشه که جسیکا حامله است و حالا در نتیجه جنین هم تمام خاطرات مادرهای مذهبی قبلی رو داره. بالاخره مادر رامالو میمیره و جسیکا رو میبینیم که همچنان توی حالت کما قرار داره. چانی، شیشاکلی و فرمنهای جنوبی دارن بیرون از غار در مورد این قضیه حرف میزنن. پال به همه میگه که مادرش حالش خوبه و نیازی نیست کسی نگران اون باشه. اون سالها برای این لحظه آموزش دیده بود. تازه فقط خبره ترین اعضای فرقه بن جسریت میتونن سم آب حیات رو از بدنشون خارج کنن. اینو هم بگم که فرمنها به دو گروه تقسیم میشن. یک گروه به لسان الغیب اعتقاد داشتن و همسو به عقاید فرقه بن جسریت بودن. نیمی دیگه اعتقاد به مهدی داشتن. پال میگه که فقط حرفه‌ای ترین های فرقه بن جسریت میتونن به این درجه نائل بشن و نه کسایی که به مهدی اعتقاد دارن. در انتها پال به همه فرمنها یادآوری میکنه که اون نمیخواد بر اونا فرمان روایی کنه و صرفا میخواد در کنارشون بجنگه. جسیکا بالاخره از حالت کما بیرون میاد و با پال صحبت میکنه. اون میگه که الان میتونه با آلیا، جنین داخل رحمش، حرف بزنه و آلیا به خاطر اتفاقاتی که افتاده ترسیده و دائما تکرار میکنه که اون به برادرش ایمان داره و میدونه که کویست هدرک راه رستگاری رو پیدا میکنه و معتقد برادرش فقط یک قدم تا رسیدن به این هدف فاصله داره. برای کسایی که نمیدونن، کویست هدرک یک منجی شبیه به مسیحه که فرقه بن جسریت به اون باور دارن و اعتقاد دارن که روزی میاد و مردم رو نجات میده. آلیا به مادرش میگه که پال هم باید آب حیات رو بنوشه تا بتونه راه درست رو ببینه. توی سکانس بعدی چانی رو میبینیم که با شیشاکلی در مورد پال صحبت میکنه. چانی میگه که با وجود اینکه عمیقاً به پیشگویی‌های جنوبی باور نداره، اما حس میکنه که پال آدم صادق و درستکاریه. در ادامه برمیگردیم به پناهگاه، جایی که جسیکا در حال صحبت با آلیا توی رحمشه و بهش میگه که راه حفاظت از پال اینه که کاری کنه که همه فرمنها به اون ایمان بیارن. جسیکا اشاره میکنه که باید کسایی که به پیشگویی اعتقاد ندارن رو یکی یکی تبدیل به مؤمنین به پال و کویست هدرک کنن و بهتره که از ضعیفترین اونا شروع کنن. میرسیم به پال، چانی و فرمنها که توی سکانس اکشن باشکوه عملیات جمع‌آوری اسپایس توسط هارکونن‌ها رو مختل میکنن. آهسته آهسته میبینیم که پال توی مبارزه پیشرفت میکنه و حتی آموزش‌هایی که توی قصر یاد گرفته بود هم به دردش میخوره. چانی شروع میکنه به یاد دادن رسم و رسومات مختلف پال و حتی بهش یاد میده که چطور باید روی ماسه راه بره. چانی و پال همینطور که بیشتر با هم وقت میگذرونن عاشق هم میشن. توی صحنه بعد پال رو میبینیم که به فرمنها میگه که باید به سمت شمال برن و خطهای دشمن رو توی شمال بشکنن و حتی اگه اونا توی این راه کشته بشن مهم نیست، چون بقیه فرمنها هستن که این راه رو ادامه بدن و به هدف خودشون برسن. قبل از اینکه ادامه بدم باید بهتون توضیح بدم که فرمنها به ژنرال هاشون میگن فدایکن. شیشاکلی به پال میگه که به نظرش پال شایسته است تا تبدیل به یک فدایکن بشه. حتی فرمنها فکر میکنن که پال باید یک اسم فرمنی هم داشته باشه. پال تصمیم میگیره به عنوان یک فدایکن لقبش رو مؤدب بذاره. فرمنها به خاطر این موضوع جشن میگیرن و چانی رو میبینیم که از اینکه پال الان دیگه تبدیل به مؤدب شده بسیار خوشحاله. چانی با وجود علاقه شدید به پال همچنان مثل بقیه فرمنها به پیشگویی بن جسریت مبنی بر ظهور کویست هدرک کاملا باور نداره. توی سکانس بعد چانی و پال رو میبینیم که دارن با هم صحبت میکنن. صحبت‌های چانی توی این سکانس تقریبا همون صحبت‌هاییه که توی سکانس افتتاحیه فیلم اول دیده بودیم. بعدش پال به چانی درباره سیاره خودش کالادان میگه و توضیح میده که اونجا آب وجود داشت و واقعا آرزو داره که روزی سیاره آراکیس هم قابل سکونت بشه و تبدیل به همون بهشتی بشه که فرمنها به اون باور دارن. چانی اشاره میکنه که اسمش بین فرمنها سهایاه و به معنی بهار بیابان. توی کتاب وقتی به این نقطه از داستان میرسیم زمان 2 سال به جلو حرکت
شرکت میکنه و ما میبینیم که استیلگار کاملا پال رو تعلیم داده، اما توی فیلم زمان فقط چند ماه میگذره و ویلنو به همون بهبود مهارت‌های پال رو نشون میده و به تکامل رابطه چانی و پال میپردازه و نشون میده تا این چند ماه فرمن‌ها در حال نابودی نیروهای هارکونن بودن و جمع‌آوری اسپایس رو مختل کرده بودن. چیزی که داخل کتاب وجود داره و فیلم بهش نمیپردازه اینه که آلیا به شکل عجیبی به دنیا میاد. تازه چانی و پال هم صاحب بچه میشن که اسم بچه رو میذارن لیتو به یاد پدرش. طبق کتاب این بچه دقیقاً قبل از جنگ بزرگ کشته میشه و وقتی توی این داستان به این نقطه برسیم بهتون توضیح میدم که فیلم دقیقاً با چه چیزی این اتفاق رو جایگزین کرده. فیلم کات میزنه به بارون هارکونن و رابان در حال توضیح به بارون هارکوننه که فرمن‌ها طی ماه‌های اخیر مدام در حال ایجاد مزاحمت برای جمع‌آوری اسپایس بودن. بارون به رابان هشدار میده که اگه نتونه فرمن‌ها رو کنترل کنه، امپراتور اختیار اسپایس رو از بارون هارکونن میگیره و بدبخت میشن. اون حتی رابان رو تهدید میکنه که اگه نتونه اوضاع رو کنترل کنه، شدیداً تنبیهش میکنه. بعد از گذشت اون چند ماهی که قبلا بهتون گفته بودم، برمیگردیم به پال و متوجه میشیم که اخیراً اسپایس پال رو توی این 2 سال قوی تر کرده. پال توی تشخیص تصویرهایی که از آینده میبینه دچار مشکل شده و مهمترین سوالی که براش پیش میاد اینه که این تصاویری که میبینه مربوط به آینده است یا گذشته. توی یکی دیگه از رویاها میبینیم که پال داره یک زن رو دنبال میکنه. وقتی به اون تعظیم میکنه متوجه میشیم که این زن در واقع مادرش یعنی جسیکاست و این در واقع یک استعاره از اینه که پال به همراه مادرش وارد یک جنگ مقدس تمام عیار میشن که توی این جنگ میلیاردها انسان کشته میشه. چانی پال رو به هوش میاره و شدیداً نگرانش میشه چون همین امروز پال باید توی یک مراسم شرکت کنه و اسم این مراسم حق عبوره، به انگلیسی Rite of Passage. توی این مراسم پال باید یاد بگیره که چطوری یک کرم بیابونی رو احضار کنه و حتی سوار اون بشه. استیلگار به پال امیدواری میده و دستور شروع مراسم رو صادر میکنه. پال از یک وسیله به اسم ثامپر برای احضار کرم استفاده میکنه و میدونه که وقتی که کرم نزدیک شد میتونه با لوازمی که در اختیار داره بره روی پشتش و کنترل کرم رو به دست بگیره. همین که پال کرم رو فرا میخونه میبینیم که یک کرم بیابونی غول پیکر در حال نزدیک شدنه. این کرم قطعاً از هر کرمی که استیلگار تا حالا دیده یا حتی دربارش شنیده بزرگتر و غول پیکرتره. پال با چابکی و مهارت بالا با استفاده از چنگک‌هاش به پشت کرم میره و با ظرافت و با استفاده از چنگک‌هاش بخشی از پوست کرم رو میشکافه و در نتیجه بخشی از اعضای داخلی کرم در معرض هوا قرار میگیره. پال میدونه که حالا کرم سعی میکنه به اون قسمتی از بدنش که پوست نداره ماسه‌ای برخورد نکنه و در نتیجه پال میتونه به راحتی پشت کرم همچنان بمونه و خیالش راحت باشه که کرم بیابونی کاریش نداره. چانی، استیلگار و بقیه فرمن‌ها پال رو یک صدا تشویق میکنن و حتی ایمانشون به این موضوع که پال واقعاً کویس از هدورکه تقویت میشه. حالا که پال توی شمال تونست ایمان فرمن‌ها رو به خودش به دست بیاره، مادرش جسیکا پیشنهاد میده تا به جنوب بره، اما پال اشاره میکنه که هنوز نمیتونه به جنوب بره. پال در واقعیت برای مادرش بهونه آورد چون به خاطر رؤیایی که قبلا دیده بود که توش جسیکا یک جنگ مقدس تمام عیار رو شروع میکنه، سعی میکنه کمی از مادرش فاصله بگیره. بعدتر میبینیم که توی یکی از پایگاه‌های هارکونن فرمن‌ها حمله کردن و رابان مجبور میشه تا شخصاً وارد عمل بشه. وقتی که رابان به محل درگیری میرسه با چشمای خودش قدرت تاکتیکی و ایمان فرمن‌ها رو میبینه و برای همین درگیری رو ترک میکنه و اینطوری بگم که فرار میکنه. فیلم کات میزنه به سیاره کایتین، سیاره‌ای که امپراتور اونجا حکمرانی میکنه. امپراتور و پرنسس ایرولا در حال صحبت هستن. پرنسس به پدرش میگه که توی سیاره آراکیز فرمن‌ها دارن برای بارون هارکونن دردسر درست میکنن و ما بهتره که توی این درگیری وارد نشیم چون اعمال زور به یک گروه مذهبی که تازه جون گرفته و داره موفقیت‌هایی کسب میکنه فقط باعث میشه که اونا توی ایمان و اعتقاد خودشون قوی‌تر بشن و بهتره که اجازه بدیم با هم جنگن و بعد از جنگ و زمانی که خستن میتونیم با خسارت خیلی کمتری وارد عمل بشیم و کنترل سیاره آراکیس رو به دست بگیریم. اما امپراتور معتقده که باید قبل از اینکه اوضاع از کنترل خارج بشه وارد عمل بشن. ایرولان بدون اینکه به پدرش بگه میره پیش مادر مذهبی که توی فیلم اول دیدیم و پال رو آزمایش کرد. ایرولان از مادر مذهبی میپرسه که آیا واقعیت داره که پال آتریس همون مؤدب یا کویس از هدورکه؟ مادر مذهبی شوکه میشه و به ایرولان میگه که
که 100% پال همون مؤدبه و رهبر فرمنها. مادر مذهبی تأکید میکنه که امپراتور یعنی پدر پرنسس تحت هیچ شرایطی نباید این مورد رو بفهمه. ایرولان از مادر مذهبی میپرسه که الان باید چیکار کنن؟ مادر جواب میده که نگران نباش، من برنامه‌هایی دارم. ما یک آدم جدید داریم تا به عنوان کویسس هدرک جدید معرفی کنیم و امیدوارم که این دفعه بتونیم برخلاف پال کنترلش کنیم. مادر مذهبی در نهایت اشاره میکنه که این شخص فید رافا هارکونن هست که تازه بعد از گذشت 1 ساعت از شروع فیلم تازه با شخصیت فید آشنا میشه. فیلم ما رو به پیش هارکونن ها و جشن تولد 17 سالگی فید میبره و به محض اینکه چشممون به این سیاره میفته متوجه تفاوت‌های اون با سیاره‌هایی که تا حالا دیدیم میشیم. این سیاره در طول روز به خاطر اینکه خورشید سیاه رنگ داره فاقد رنگه و همه چیز سیاه و سفیده. فید قراره توی جشن تولدش مبارزه کنه با 3 نفر که 2 نفرشون مسمومن و بارون هارکونن از عمد نفر سوم رو مسموم نکرده تا تماشاچی‌ها متوجه بشن که فید چه قدرت بی‌نظیری داره. مبارزه با تشویق‌های کرکننده تماشاچی‌ها شروع میشه و فید مثل آب خوردن اون 2 تا مبارزی که مسموم بودن رو میکشه، اما نفر سوم مقاومت میکنه و انصافاً هم خوب میجنگه، اما در نهایت فید اون رو میکشه و خودش رو به تماشاچی‌ها ثابت میکنه. بعد از مبارزه فید پیش بارون هارکونن میاد و با خشم ازش میپرسه که چرا نفر سوم رو مسموم نکرده بود. توی کتاب فید به خاطر این کار بارون سعی میکنه اون رو بکشه، اما توی فیلم ویلنو تشخیص داده تا فید فقط عصبانی بشه و به شدت روی قدرت طلبی و جاه طلبی فید تاکید کنه. در واقعیت فید نسخه مرگبارتر و پیچیده‌تر پال آتریدیسه. بارون به فید پاسخ میده که اون قصد داره فید رو به عنوان جانشین خودش انتخاب بکنه و با توجه به شکست‌های متوالی رابان تصمیم داره سیاره آراکیس رو بعد از مرگش به فید بسپاره. بارون ادامه میده که قصد داره به رابان اجازه بده تا فعلا به سرکوب فرمنها ادامه بده تا جایی که وقتی اوضاع داشت بیخ پیدا میکرد فید رو جایگزین رابان کنه و حتی قصد داره که در نهایت فید رو به تخت امپراتوری بنشونه، چون بارون هارکونن دید که امپراتور و خاندان‌های سلطنتی بزرگ چطور به لتو آتریدیس پدر پال خیانت کردن و اون خاندان رو قتل عام کردن. پس میدونه که برای خودش هم ممکنه که همچین اتفاقی بیفته. بانو فنرین که از طرف فرقه بنه جسریت به این سیاره اومده تا فید رو کنترل کنه و کاری کنه که فید در جهت منافع فرقه بنه جسریت رفتار کنه. بانو فنرین فید رو اغوا میکنه و از فید حامله میشه و بچه اون رو به دست میاره. بانو فنرینگ از بنه جسریت دستور مستقیم دریافت کرده تا نسل فید رو ادامه بده، چون معتقدن که فید حتی از عموی خودش یعنی بارون هارکونن هم بیرحمتر و خونریزتره. بانو فنرینگ به مادر مذهبی بنه جسریت اطمینان میده که فرزند فید رو توی شکمش داره و فید کاملا قابل کنترله، چون از لحاظ سکسی به شدت آسیب پذیره. کات میزنیم به سیاره آراکیس. با کمال تعجب و البته خوشحالی هالک دوست پدر پال و مربی قدیمیش که توی فیلم اول باهاش آشنا شده بودیم رو میبینیم. هالک الان رئیس یک گروه قاچاقچیه که با ابزارهای ابتدایی که دارن اسپایس جمع آوری میکنن. پال هالک رو میبینه و این دو بعد از مدت طولانی بالاخره هم رو میبینن و از هم با خبر میشن. هالک فکر میکرد که پال توی حمله هارکونن توی فیلم اول کشته شده. پال به هالک و گروهش ابزارهای جدید برای جمع آوری اسپایس میده و در عوض هالک گروهش رو در برابر فرمنها تسلیم میکنه و بعد از کمی کش و قوس پال فرمنها رو متقاعد میکنه تا هالک و ارتشش رو توی قبیله بپذیرن. هالک به پال میگه که باید بر فرمنها چیره بشه و رهبری اونا رو به دست بگیره، اما پال اشاره میکنه که به خاطر تصویرهایی که از یک جنگ مقدس تمام عیار توی توهمات خودش میبینه از این کار میترسه و از رفتن به جنوب و جنگیدن امتناع میکنه. هالک به اون میگه که پدرش سلاح مهمی توی بیابون مخفی کرده. هالک اعتقاد داره که این نوعی سلاح اتمیه. پال از وقتی این خبر رو میشنوه یواش یواش شک و تردید رو کنار میذاره و مطمئن میشه که با این سلاح جدید حتما پیروز میشه. چانی اما به پال میگه که مطمئن نیست که استفاده از همچین سلاح مخربی کار درستی باشه. پال به چانی اطمینان میده که این کار رو به خاطر فرمنها انجام میده و نیازی نیست که نگران باشه. چانی همچنان از این ایده خوشش نمیاد. به آخرین بخش فیلم و این ویدیو میرسیم. به سیاره کایتین میایم و پرنسس ایرولا دختر امپراتور رو میبینیم که متوجه شده که یک مادر مذهبی توی جنوب داره وعده ظهور یک منجی به نام لسان الغیب رو میده. جسیکا مادر
مادر پال رو میبینیم که یاد گرفته که آب حیات، همون مایع سمی آبی رنگی که خودش خورد، چطور به دست میاد. اون یک کرم بیابونی جوون رو توی آب خفه میکنه و بعد سمش رو استخراج میکنه. اون مادرهای مذهبی دیگر رو با استفاده از قدرتش مجبور میکنه که وقتی که پال بالاخره به جنوب اومد اجازه بدن تا پال هم این مایع رو بخوره و کویست تدارک بشه. فیلم کات میزنه به پال که در حال دیدن یک توهمه که در حالی که چانی توی بغلش داره جون میده پناهگاهشون در حال نابود شدنه. این باعث میشه تا پال برای رفتن به جنوب و جنگیدن دوباره مردد بشه. اینم بگم که توی این نقطه از داستان اتفاقی که توی کتاب میفته اینه که بچه چانی و پال میمیره، اما توی فیلم این اتفاق با حمله گسترده به پناهگاه و کشته شدن تعداد زیادی از فرمن‌ها از جمله دوست چانی شیشاکلی میفته. توی کتاب کشته شدن بچه‌شون باعث میشه تا چانی هم یک صدا با پال بخواد تا به جنوب برن و بجنگن، اما توی فیلم این قتل عام فرمن‌ها توسط بارون هارکوننه که باعث میشه تا چانی دیگه نتونه به چیزی جز انتقام فکر بکنه. پال به استیلگار و فرمن‌های باقی مونده میگه که باید به جنوب برن تا توی جلسه شورای جنگ شرکت کنن. از طرفی فید با رفتن فرمن‌ها از شمال به جنوب خیال میکنه که فرمن‌ها بعد از شکست به جنوب عقب نشینی کردن و دستور ادامه جمع‌آوری اسپایس رو صادر میکنه. پال به جنوب میرسه و بالاخره آب حیات رو مینوشه. این آب حیات شدیداً کمکش میکنه تا بتونه اتفاقات آینده نزدیک و قبل از وقوعش رو متوجه بشه. پال بعد از خوردن آب حیات قابلیت هایی که برای مادرهای مذهبی قفل بودن رو به دست میاره. اون حالا میتونه آینده رو ببینه. پال به آینده سفر میکنه و با نسخه بالغ خواهرش آلیا صحبت میکنه. کات میزنیم به چانی که متوجه شده که پال آب حیات رو نوشیده و از این قضیه به شدت عصبانی میشه، اما جسیکا از قدرتش استفاده میکنه و چانی رو مجبور میکنه تا به پال توی راهش کمک کنه. توی پیشگویی اومده که لسان الغیب با اشکهای بهار بیابان از مرگ برمیگرده. همونطوری که قبلتر گفتم بهار بیابان اسم فرمنی چانیه. چانی که الان تحت اختیار جسیکاست یک قطره از اشک خودش رو با مقداری آب حیات قاطی میکنه و به محض اینکه لب پال رو لمس میکنه پال به هوش میاد. رفتار و حرفهای پال فرق کرده چون حالا اون آینده رو میبینه. پال به مادرش میگه که اون راه پیروزی فرمن‌ها توی آینده رو تونسته ببینه. پال همچنین به جسیکا میگه که اون تونسته گذشته رو کامل ببینه و متوجه شده که جسیکا در واقع دختر بارون هارکوننه. پال به همراه فرمن‌ها توی جلسه شورای جنگ شرکت میکنن و همه منتظرن تا پال سخنرانی کنه و راه درست رو به بقیه نشون بده. اینم بگم که فرمن‌ها معتقدن تا وقتی استیلگار توی قبیله باشه پال نمیتونه موفق بشه و به پال فشار میآوردن تا استیلگار رو به دوئل دعوت بکنه، اما پال این کار رو نکرده بود. حالا توی شورای جنگ پال اعلام میکنه که به هیچ عنوان نباید استیلگار کشته بشه و به عنوان استدلال میگه که کدوم آدم عاقلی قبل از جنگ نیروی جنگجوشو از بین میبره. پال به فرمن‌ها میفهمونه که اون تمام گذشته فرمن‌ها رو میدونه و اونا باید به عنوان پیامبر بی اشتباه اون رو قبول کنن. پال انگشتر پدرش رو دستش میکنه و فریاد میزنه که فرمن‌ها رو به بهشتی که وعده‌شو داده بوده میرسونه. پال یک نامه به سیاره کایتین و امپراتور میفرسته و توی نامه اشاره میکنه که اون هنوز زنده است و تاج و تختش رو میخواد به چالش بکشه. مادر مذهبی به پرنسس ایرولان میگه که پدرش تحت هر شرایطی تاج و تختش رو میبازه، اما فقط یک راه وجود داره که خانواده‌اش بتونن توی قدرت باقی بمونن. اون راه هم اینه که پرنسس با برنده این جنگ یعنی پال ازدواج کنه. بالاخره میرسیم به پال، چانی، جسیکا و فرمن‌ها که دارن به شمال میرن تا بجنگن. چانی رو میبینیم که به جسیکا میگه که فقط به خاطر مردمش توی این جنگ شرکت میکنه و این نقطه به نظر میرسه شروع اختلاف بین چانی و پاله. امپراتور با 5 تا ارتش به سیاره آراکیس میاد و بارون که از همه چیز بی اطلاعه فکر میکنه که امپراتور قصد داره بارون رو بکشه. پس به خاندانهای سلطنتی پیغام میفرسته تا بیان به کمکش. امپراتور بارون و مادر مذهبی رو ملاقات میکنه. امپراتور از بارون درباره هویت حقیقی مؤدب میپرسه. بارون گمان زنی میکنه که مؤدب صرفاً یک مذهبی افراطیه که هیچ خطری هم نداره. امپراتور باورش نمیشه که بارون خطر مؤدب رو تا حالا جدی نگرفته و حتی نمیدونه
میدونه که مؤدب در واقع همون پال آتریسه. اتاق به لرزه میفته و متوجه میشیم که مؤدب و فرمنها حمله کردن. اونا با بمب‌های اتمی به سپر سیاره حمله میکنن و در نهایت سپر حفاظتی سیاره رو در هم میشکنن. فرمنها وارد میشن و میبینیم که سوار بر کرم‌های بیابانی هن. ارتش امپراتور قدرتمنده، اما چون غافلگیر شده و فرمنها از همه جهت حمله کردن، جنگ زیاد طول نمیکشه و هالک رو میبینیم که انتقامش رو از رابان میگیره. پال به تالار میرسه و با بارون ملاقات میکنه. اون به بارون میگه که در واقع اون پدر بزرگشه و بعدش جلوی امپراتور گردنش رو میزنه. پال به فرمنها دستور میده تا امپراتور رو دستگیر کنن و جسد بارون رو هم بندازن داخل بیابون. زمانی که همه توی تالار جمع شدن، امپراتور به پال میگه که ارتش خاندانهای سلطنتی بالا توی فضا توی کشتی‌هاشون منتظرن تا حمله کنن. پال به امپراتور میگه که مطمئنی که خانواده‌های سلطنتی اومدن تا به عنوان متحد تو بجنگن؟ پال وعده میده که مطمئنم که اگه به خاندانهای سلطنتی توضیح بدم که تو چطور خاندان آتریدیس رو قتل عام کردی، اونا از اتحاد با تو خارج میشن. پال هالک رو میفرسته پیش خانواده‌های سلطنتی تا بهشون بگه که اگه بخوان به پال حمله کنن، اون با بمب‌های اتمی که در اختیار داره تمام منابع اسپایس رو نابود میکنه و در نتیجه سفرهای میان سیاره‌ای دیگر مقدور نخواهد بود. پال به مادر مذهبی که همراه امپراتوره و نماینده فرقه بنه جسریته میگه که من همون کویس از هدرک هستم و مادر مذهبی متوجه میشه پال قدرت دیدن گذشته و آینده رو داره. پس میفهمه که پال واقعاً کویس از هدرکه. پال به امپراتور پیشنهاد میده که تنها راهی که داره اینه که امپراتور بذاره پال با دخترش فرانسیس ایرولان ازدواج کنه و در نتیجه پال ولیعهد امپراتور بشه. چانی با شنیدن این خبر متعجب و ناراحت میشه، چون همین چند روز پیش پال بهش قول داده بود که هیچ وقت بهش خیانت نمیکنه و همیشه متحد اون باقی میمونه. امپراتور در پاسخ به این پیشنهاد پال اون رو تحقیر میکنه و پدرش رو یک آدم ضعیف خطاب میکنه. حالا که روش صلح‌آمیز جواب نداده، پال باید با جنگجوی منتخب امپراتور یعنی فید با سلاح چاقو مبارزه کنه. هالک از پال درخواست اجازه میکنه تا به نیابت از پال با فید بجنگه، اما فید پال رو تحریک میکنه تا خودش باهاش بجنگه. با اینکه پال میتونست از زیر این مبارزه در بره، اما قبول میکنه تا شخصا با فید مبارزه بکنه. از اون جایی که پال و فید پسر عمو هستن، توی پرانتز بگم که چون قبلتر فهمیده بودیم که جسیکا مادر پال در واقع نوه بارون هارکوننه. پال به فید به عنوان پسرعموش خوش آمد میگه و فید در پاسخ میگه که تو تنها فامیلی نیستی که من کشتم و بلافاصله میفهمیم که فید مادر خودش رو هم کشته. مبارزه شروع میشه و فید پال رو دست میندازه و میگه که وقتی پال رو کشت، چانی رو به عنوان حیوان خونگی دستآموز خودش برمیداره. اون حتی 2 بار به پال چاقو میزنه، اما پال با چابکی فید رو بالاخره میکشه و امپراتور وقتی میبینه دیگه چاره ای نداره، مجبور میشه تا اجازه بده پرنسس ایرولان با پال ازدواج کنه. خبر میرسه که خاندانهای سلطنتی پال رو به عنوان ولیعهد نپذیرفتن و در نتیجه پال به ارتش فرمنها دستور میده تا اونا رو اصطلاحاً به بهشت بفرستن. چانی پال رو رها میکنه و با یک کرم بیابونی به صحرا میره. فرمنها رو میبینیم که سوار کشتی هاشون میشن تا با خاندانهای سلطنتی بجنگن و پال که دیگه رسما تغییر کرده و تبدیل به کویس از هدرک شد.